إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. دایات قبلی الله متعال حالات کفار که با امرای زندگی زرق و برق داشت و رفت و آمدی از و همچنان زیادت مادیات از یا سبب اذیت مسلمانان می شد. اما الله متعال در این مورد تسلی داد که این اما چیزا زودگذر است، دنیا بقا نداره. آدم هوشیار کسی است که برای آخرت خود کمایی میکنه و آخرت خود عمل میکنه، کار میکنه. چرا این همه چیزا فقط انسان در فریب میندازه اما پایدار و باقی نیست. از امو خاطر کشوفش کفار شما را در تعجب نندازه و این دلیل بالای از این نیست که الله متعال شما را دوست نداره، کفار را دوست داره، بلکه و نعوذ بالله امی حسیشان در دنیا داده شده، از حسی آخرت محروم شده. در اینجا توصیه دیگه برای مؤمن است که شما وقتی به اینمی حالت باقی میمانه، شما اینطور باقی نمیمانه بلکه از طرف دشمنا مورد آزار و اذیت قرار میگیره. یا آزار و اذیتشان زبانی هم میباشه و جانی هم میباشه. گاهی در مقابله در پیش رویتان بالا میشه، جنگ و مقاتله را در آب میندازه. گاهی آزار و اذیت زبانی است، مثل که عالی آنقدر آزار و اذیت زبانی برای مسلمان است که هیچ پرسان نکو. تمام وسایل اخبار امی مسائل در راه میندازه که اسلام نعوذ بالله دین خشونت، دین بدبختی و ای گپاسته. این مسائل از او زمان تا این زمان جریان داره. الله متعال در همچون اوقات چی توصیه برای بندگان نیک خود میکنه؟ واقعا اگر مؤمنان راه تقوا را در پیش بگیره، عمل خود اصلاح بکنه و پابند به کتاب الله و سنت رسول الله باشه و صبر بکنه به زندگی خود، هر حالتی که برش پیش میشه سری از او پایدار باشه، هیچ وقت دشمن سرش کامیاب شدن نمیتونه. اما زمانی که صفت صبر از دست میره و انسان فریب میخوره به اونمو زندگی که دیگرا داره، در او صورت باز واقعا که دشمن سر انسان کامیاب میشه. ما امروز میبینیم، مشاهده میکنیم مردمانی که واقعا عیش طلب و نعوذ بالله راحت طلب هستند و زرق برق دنیا سرشان تاثیر انداخته. او مردما همیشه نعوذ بالله چاپلوس یا غلام اینمی مادیات پرستا و اینمی کفار گردیده. و او مردمایی که غیرت دارن، صبر و استقامت اختیار کرده، سر چیزی کم قناعت کرده و راه تقوا را در پیش گرفته، پابند نظام اسلام هستند، سریع مردم دنیای کفر هیچ وقت پیروز شدن نمیتونه. این توصیه الله متعال برای بندگانش به طریق عموم است، تا روز قیامت امی گپ جریان داره. از این معلوم میشه که دشمنا همیشه برای آزاررسانی مسلمانا دریغ نمیکنه، آرام نمی نشینه، یک گپ ناگپ خامخا پیدا میکنه و امور زمزمه میکنه، شایع میکنه تا که قلبای مسلمانا رنج ببره و قلبای از یا افگار شوه. این کارا را بارها میکنه. ما و شما خود دیدیم که سال به سال نعوذ بالله یک کاریکاتوری پیغمبر یا است که توهین برای قرآن کریم، این نمیطور مسائل یا یک بار بالا میسازه. علتش است که یا نمیخواه که مسلمانا راحت باشه، مسلمانا آرام باشه، بلکه تلاششان است که مسلمانا باید اذیت بیابه به هر نحوه که باشه. شما ببینید در ممالکی که خود داد از دموکراسی میزنه، داد از حقوق بشر میزنه، اما اونجا چادری که یک خواهر مسلمان در دنیای کفر میپوشه، امور نعوذ بالله تحمل کرده را میتونه، چادر ازورا از سرش دور میکنه. شما میبینی امی مدعیان دروغین دموکراسی گاهی هم سری امو قرارداد خود عمل نکرده، بلکه تلاششان است کینه و کدورتی که در قلب داره بر علیه مسلمانا او را همیشه ظاهر میکنه و در صدد است که مسلمانا اذیت بیابند. در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم هم از طرف یهود و هم از طرف مشرکین همچو آزار و اذیت ها بوده. اما الله متعال به مؤمنان به این توصیه میکنه که شما
عمل خود در پیش ببری، تقوا را اختیار بکنی، چنگ بزنی به کتاب الله و سنت رسول الله، صبر و استقامت اختیار بکنی، دایی آزار و اذیت زبانی عزیز زیاد اهتمام نکنی، توجه نکنی، چرا که وقت آدم ضایع میکنه. شما کاری خدا بکنی و در این صورت این کار اساسی است. شما پیروز میشه بالای دشمن تا وقتی که این دو صفت در خود پیدا کرده باشی. لتبلون فی اموالکم، خامخا شما امتحان کرده میشی در مالایتان. الله متعالی تو ریسته که بندگان خود در دنیا آورده و مورد آزمایش قرار نده، بلکه دنیا خو یک میدان آزمایش است. الله متعال خامخا امتحان میکنه. ما شما در سوره بقره ولنبلونکم بشیء من الخوف والجوع تا آخره آیت خوانده بودیم که الله متعال بندگان خود امتحان میکنه. البته امتحانا متنوع است، گاهی در انفس است، گاهی در مالا. در مالا نقصانات در مال پیدا میشه، کشت و زراعت کرده خواری و زحمت یک دفعه سیل میه کلش از بین میبره، یا یک آفت آسمانی میه و او را از بین میبره. این هم یکی از جمله امتحانات الله است. و گاهی ما مامور میشیم که در راه الله متعال مال خود مصرف کنیم، با واسطه که به بسیار محنت و زحمت پیدا کرده، اما حکم و فرمان الله متوجه تو میشه که می مال تا مصرف کو. صحابه کرام در روزگار اول که پیغمبر علیه السلام نیاز به یک شمشیر خرد و کوچک داشت، چقدر صحابه به محنت مال خود جمع کرده بود، اما برای خریداری اسلحه و برای تجهیز مجاهدین همین مالای خود مصرف میکرد. یام یک امتحان بزرگ الله متعال است. اگر در این امتحان انسان کامیاب شود که مالی که بسیار زحمت پیدا کردی و در موقع درست مطابق فرمان الله و نقشه پیغمبر صلی الله علیه و سلم مصرف بکنی، تو کامیاب میشی. در غیر از او این مالا برای کسی که داده شده فکر نکنه که محبوب الله است، بلکه برای امتحان داده شده که در این مال چی نوع تصرف میکنه و یا در راه درست مصرف میکنه یا نمیکنه. و گاهی امتحان در نفسا می باشه، مریضی را عاید حال انسان میسازه. انسان الله امتحان میکنه که چقدر تاب مقاومت داره، شکایت ها را شروع میکنه یا تسلیم به قضا و تقدیر الله هست و دمی حالت هم خود به الله تسلیم کرده. و همچنان در نفسا الله متعال از ما مطالبه میکنه قربانی دادن در راه الله، در دفاع دین. چقدر مردم آماده است برای از اینکه دین حفاظت شود، اما جان عزیز سپر شود برای دین. آیا کسی تیار است یا نه؟ معرکه یا حکایات صحابه کرام وقتی مطالعه میکنیم برای ما واضح میشه ایمان او مردم چقدر قوی بوده. از همون خاطر است که الله متعال اعلان رضامندی از وا کرده. ولی بدیهی است که تا روز قیامت در بین امت پیامبر صلی الله علیه و سلم اشخاص را پیدا میکنه که قیمت جانشان در مقابل دین بسیار کم ارزش است، قیمت مالشان در مقابل دین بسیار کم ارزش است، قیمت آبرویشان در مقابل حفاظت دین بسیار کم ارزش است. یعنی همه چیزا را متحمل میشه، اما راودار به این نیست که دین خلل پذیر شود، نقصان پیدا بکنه. افسوس است که امی حالت ها را امروز امت اسلامی بالکل از دست داده. یعنی یا پشت منافع شخصی خود، پشت حفظ آبروی خود، پشت حفظ مالای خود از همه چیز تیر است. امروز میبینیم همو قماندانایی که تا دین روز در مقابل قدرت روس، در مقابل کمونیسم جنگ میکرد، امروز به خاطر تیلیتانگ خود و شرکت خود غلام نعوذ بالله غربیا گشته. حرفی از دهنشان حتی حق گویی هم از پیشان نمیبره، بلکه نعوذ بالله بر علیه اسلام تبلیغات میکنه. علت چیست؟ علت ایست که حفاظت مال شوه، او بعضی خود برای حفاظت جان خود دیگه پاره میکنه. اما در نظام مقدس اسلام هیچ چیز برتر از دین نیست. حفاظت دین که میایه جان تسپر کو، مال تسپر کو، آبروی تسپر کو، لیکن حفاظت دین بکو و این نقصان و خساره برای انسان نیست. این افتخار و ارج است و این عزتمندی بزرگ است که کسی میدانه. البته این نقطه را هر کس نمیدانه. و کسایی که آخرت پیشش ارزش داره، رضامندی الله ارزش داره، این نظام دنیا و جان و مال خودشان هیچ قیمت نداره. الله متعال از همون خاطر میفرماید که شما امتحان کرده میشید. ولا تسمعن من الذين اوتوا الكتاب، خامخا شما میشنوی از او کسانی که برشان کتاب داده شده، یهود و نصاراست، من قبلکم پیش از شما کتاب داده شده، و من الذين شما میشنوی از او کسانی که اشرکو مشرک هستند. چی را میشنوی؟ اذن کثیرا، سخنانی که دلازار است.
شما را اذیت میده، این سخنا را میشنوه. ما و شما در تبلیغات رادیوها و وسایل اخبار قسم سخنا را میشنویم. این به خاطر عزیزه که یا مسلمانان را همیشه تلاش دارن اذیت بیابن، سال به سال یک مانور جدید بر پیش میکنه، مسلمانان را در جوش و حرکت میاره. مسلمانان باز از بصیرت کار میگیرن در وطنهای خود، با جز از اینکه راه ها را بند کنه، دکان ها را چور و چپاول کنه، نفر کشته شوه، تظاهرات بیجا میکنه. رای حق طلبی و رای مقابله با دشمن تظاهرات نیست، جهاد در راه الله متعال است، به مصرف جان، به مصرف مال، به مصرف آبرو. اونو وقت آدم مقابله میتونه. این تظاهرات فقط پدیده غربی است. از این ناحیه هیچ وقت نه کسی در قدرت میشه. اون دیدی تا دین روز یک تعداد مردم گفتن که سایکو حکومت سازی نمیره، میگه شما خیلی تیز استی، اخوان المسلمین خیلی اون خوب مردم بود. از رای تظاهرات در کجا رسید؟ دیدی از رای تظاهرات که پس چپکت شه. اگر او بسنگر جهاد ای قدرت میگرفت، باز مرد می بود که یک مصری در مقابلش نعره را بالا میکرد. همیشه حکومت ها که میاد از طریق جهاد میاد. پیغمبر علیه السلام تظاهرات نکرده، صحابه تظاهرات نکرده و از راه جهاد پیش رفته و بدون ای را هیچگاه نه نایل میشیم به اهداف اسلامی خود و نه تطبیق احکام اسلامی امکان داره. بله به پارلمان خو شاید به انتخابات برسی، خو لیکن وقتی که یک حکم اسلامی را تطبیق میکنی، باز امون فاسقه و بیدینا تظاهرات و بیرق بالا میکنه، پس سلب اعتمادت میکنه. دیدی نظاره کرده آن چیزی که حقیقت است پیش روی ما روزمره در پیش ما پیش میشه، اما مردم درک نمیکنه. این دشمنای دین است یا نمیخواد که شما راحت باشه. قرآن بر ما میگه 1400 سال پیشی گپ بر ما گفته و این تصبروا و تتقوا. چی کنیم؟ علاج امی گپا چیست؟ این مردم خما را آرام نمیمانه، ما چی بکنیم؟ اول مسئله و این تصبروا، اگر شما صبر بکنی، قناعت سری امو حالات خود بکنی، خیر است. دستی احتیاجی و فقر و گدایی را به این دنیای کفر دراز نکنی، سری خودکفا شوی، تلاش بکنی، محنت بکنی. ساینس و تکنولوژی از این که پیشرفت کرده، این خود تنها برای کافر خاص نشده، اصلا در حقیقت چکیده تمام همی اختراعات جدیدش مفکوره های اسلامی بود که یا بغارت بردن علوم اسلامی را، یا بغارت بردن از اون نگاه عالی در کدام سرحد رسیده. مسلمان ها آن چیزی که افتخارشان است را فراموش کرده، فقط تقلید از نعوذ بالله کالا و از خوردن و نوشیدن و از امو عیاشی و فحاشی را ایره بری خود پیشه کرده، او حقیقت جویی و تحقیق و مطالعه را مکمل او طرف انداخته. امروز جوانای ما را چقدر شد و نمیخوای مسلمان ها در یک مرحله و مرتبه برسه. یک نفر در بین مسلمان ها پیدا شوه سرش حتما تحجیر میکنه، گبی کدام بندیز سرش میلگانه که نشوه. دکتر قدیر نابغه است. اگر برای ازو موقع داده شوه باز شما میدیده که چی حالات میشد، چی چیزا را ساخته میتونست، اما با کدام عنوان او را محاصره کرد. نمیگذاره که او دیگه تحقیق بکنه، موقع برش بده، با ممالک اسلامی هم نظر شوه، مردم تربیه بکنه، نمیگذاره شه. مسلمان ها خیلی قوت داره ولی به شرطی که یک کمی فکر بکنه. اما مسلمان ها فقط تقلید غربی ها را در خوردن عیاشی و فحاشی در چیزی دیگری نیست. خیر و خلاص که میرن و جز از اینکه نعوذ بالله آن چیزی را برمغان بر ما میاره که غیر فساد و نعوذ بالله بیدی نیست، دیگه چیز نیست. چندین سال در ممالک خارجی تیر میکنه، پس که میاد یک چیزی هم نیست، نه کدام چیزی را اختراع کرده، نه مطالعه کرده، نه تحقیق کرده. از دست خودی ماست. مسلمان ها خود مطالعه ندارن و نمیخواه. قرآن بر ما میگه و این تصبیرو، اگر صبر کرده. صبر امیر میگه که انسان سری خود کفایت بکنه، به خود متوجه شوه، خود بسازه. خیر است به کم ما گزاره میکنیم، نمیخوایم بلدینگ زیاده، نمیخوایم موترهای خیلی چیره، لیکن وطنی خود آباد میکنیم، خود آباد میکنیم، مراکز دین خود تقویت میبخشیم که آیا وا سر ما کامیاب میشه یا نه. دوم چیز و تتقوا، شما تقوا را اختیار کردی، سخنان خلاف شرع در مقابل از وا گفته نشوه. نه شما از حوصله مندی کار بگیری، فقط راه به شعارا نمیشه که مرده باد هیچ فایده ای نداره. قرآن بر ما میگه و تتقوا، خود از این سخنایی که نعوذ بالله خلاف شرع است چیزی فایده نداره، خدا بند کنه، خودت جور بکنه، به عمل شما ثابت بکنه که اسلام کدام دین است و چه قسم نظام داره، چه قسم زندگی داره. ما خود گرفتیم اسلام بدنام کردیم، تمام عمل کردیم ما را یا فیلم برداری کرد و اونجا به
اتباع خود در ممالک نشان میده از طریق تلویزیون ها و سینماها که اینی ارمغان و اینمی سوغات اسلام است. ببینی خودکشی را، مردم قتل و غارتگری را، ظلم و تجاوز، نعوذ بالله همه خشونت ها و بدبختی را. میگه اسلام اینمی ثمرش است. نعوذ بالله. اگر ما واقعا سر اسلام عمل میکردیم هیچ ضرورت به دیگه چیز نبود، خود به خود اون دنیا متاثر بود. بالکل میدید که اسلام چه نظامی است، چقدر پابند دین است. افریقای اسلام به جنگ است، در افریقای اسلام داخل شده به جنگ داخل شده؟ نه، قطعا به جنگ داخل نشده. توسط عملکرد صادقانه تجار که در اونجا رفت آمد داشتن، وقتی مردم حرکت از یارا دید چندین سال بعد حقشان برد و هیچ خبر نمی بودن. برشمی تجار مسلمان میرفت میگه اینجا سوا شده، اینی قدر پولی تو طرف ما آمده و ایران می بودن که مردم نشسته به خاطر کمایی این تر پول برش حاصل شده، کسی سرش سند و دلیل هم نداره، در مملکت دیگه هم است باز برای ما میاره. این خو یک نظام است. از این سوال میکرد از تجارا که چی انگیز است که شما را وادار ساخته؟ گفت ما به یک نظام عقیده داریم، اون نظام اسلام. میگه الله اکبر، همین نظام. لیکن ما اسلام بدنام کردیم. بجای از اینکه ما در عمل نمونه اسلام شویم، نعوذ بالله برخلاف اسلام عمل کرد ما ادامه پیدا کرد. ببینید از اول تا آخره الله رحم بکنه. فإن ذلك من عزم الامور، یقینا اینمی صبر و تقوا من عزم الامور، از کارهای اساسی است. یعنی از او کارهای است که باید اهتمامش کرده شود. انسان خودسازی بکنه، عمل خود درست بکن، هر سنجیده بسیار سنگین حرکت بکن. و اذا اخذ الله میثاق الذین اوتوا الکتاب، قابل یادآوری است در آن وقتی که ما گرفتیم این یهود و نصارا دشمن، اینقدر دشمن دیرینه هستند که حتی در او حقایقی که الله از پیشان پیمان گرفته بود امو را برملا نکردن. چرا که در برملا کردن نقصانی از وا بود. نقصان چرا بود؟ صفات پیامبر صلی الله علیه و سلم در کتابایشان ذکر شده بود. اگر او صفات به عوام بیان میکرد، عوام مکمل بیدار و هوشیار میشد، گرویده به دین اسلام میشد. امی سردمداری امو ملاها و پیرای یهود و نصارا مکمل از بین میرفت. چرا؟ و خب از رای باطل سری مردم حکومت کرده بود. مردم عوام همیشه محتاج از وا بودن، حقیقت برش بیان نکرده بود. از امو خاطر صفات پیامبر بیان نکرد و از کتمان کار گرفت. الله متعال در قرآن کریم سخت‌ترین جزا را برای کاتمین حق بیان کرده. هیچ کسی به این اندازه جزا نداره مثل که امی داره. اما این تنها برای اهل کتاب نیست. اگر امروز عالم مسلمان و کسی که فامیده مسلمان است، دانشمند مسلمان است، حقیقت دین پنهان میکنه صرف به خاطر حفظ منافع شخصی خود، جزای از او و نتیجه از او هم عیناً عاقبتش عیناً نمی عاقبت است که قرآن بیان میکنه در مقابل علما. امروز مردم ما چرا بت پرستی را شروع کرده؟ امروز مردم ما چرا مادیات پرستی را شروع کرده؟ امروز مردم ما چرا خبر پرستی را شروع کرده؟ امروز مردم ما چرا شخص پرستی را شروع کرده؟ الله پرستی را یاد نداره. کتاب الله قاط شد، در طاق مانده شد، به مردم بیان نشد. یک سوره فاتحه به مردم صحیح ترجمه شود، باز ببین که او پیره سجده میکنه یا نه، در قبر طواف میکنه یا نه، صدا برای قبر میزنه یا نه. کلا قطعا نمیزنه. اما حقیقت دین پنهان شده. مردم در سردرگمی قرار داره، در تاریکی قرار داره، دین خود نمیشناسه که دین و نظام از ما چی میخواد، چی پیام داره. کتاب الله ترجمه نشد، تفسیر نشد، بلکه اختصاص داده شد. او را هم در مدارس هم جلالین خوانده میشه، لغات معنا میشه، خیر و خلاص، اعراب، صرف و نحو است. نه بیضاوی خوانده میشه که در 9 ماه یک ربع یک سپاره را چی میکنه. عجیب. امو استاد سید انور شما میشناسه، در درس حدیث براتان مصطلح الحدیث میگفت. پدری از او ماشاءالله موحد عالم بود، الله کلی مسلمانا را مرحمت نصیب بکنه. او میگفت که ما از افغانستان رفتم پاکستان، من خو فارغ بودم، عالم بودم، مولوی بودم، سند داشتم. گفت تو یکی از دوستا از وطندارای ما که اونجا ترجمه قرآن قطع شیخ پنجپیر میکرد، الله غریقی رحمت کنه، گفت مرا گفت که بیا بریم ترجمه قرآن کنیم. گفت من چی کنم ترجمه قرآن؟ من خو فارغ شدم، درس خواندم، تفسیر خواندم، ترجمه قرآن چی میکنم؟ گفت قناعت نمیکردم. آخر گفت من نمیرم کدام راه دیگه مرا نبره. گفت آخر نشسته تا 12 بجه شب، آخر مرا قناعت داد که تو خو عالم هستی یا نه، کتابا را خواندی ها؟ گفت من بله. گفت خیر تو واری آدم کسی فریب داده میتونه؟ گفتم نه. گفت خیر بیا که یک دفعه بریم. میگه وقتی اوجا رفتم ترجمه قرآن شروع شد، وقتی که قرآن خوانده میشه که یا الله همون قرآن است، خو چی معنا و مطلب داره.
ما خو فقط این چرا منصوب خوانده میشه، این چرا مجرور خوانده میشه، این کلمه چی معنا داره، در فلان شعر این کلمه اینطور معنا داره. حقیقتی قرآن به کس بیان نشده بود. الله رحم بکنه کسایی که رواجی ترجمه قرآن کریم اساس گذاری کرده، الله غریقی رحمت بکنه، اما درجه های بلند جنت الله برشان نصیب بکنه. واقعا خدمت بزرگ و شایانه انجام داده. میگه بعد از او گریان کردم. خودشان هم از قوم سادات بود. وقتی که مسائل پیرا و سیدا آمد گفت او کارایی که ما کرده بودیم قرآن نمیفهمیدیم که کارای غلط کرده بودیم، کلی کارای غلط گفت در خاندان ما موجود بود. گریان کردم. پس آن مرا طلب کرد که امو طالب بیا صدا کو. مرا گفت که تو چرا گریان میکردی؟ باز من به حقیقت برش گفتم که شیخ صاحب ما از خاندان سادات هستیم، چیزی که تو گفتی کدام خباثت هایی که بود کلش در خاندان ما موجود بود و ما نفهمیدم که قرآن چی میگه و ما چی میکردیم من حیث خاندان که صاحب نسب پیامبر صلی الله علیه وسلم که خود به او منسوب میکنیم. سعید است به جای از اینکه به توحید الله دعوت بده به سجده خود دعوت داده، نظر و نیاز مردم قلنگ جور کرده از مردم گرفته رایست، یا باز خود هم نسب پیامبر صلی الله علیه وسلم میدانه. عجیب نیست؟ قرآن پنهان شد. الله متعال از او خاطر بدی و مذمت علمای یهود بیان میکنه. هوشدار به علمای امت اسلامی است. و اذا خذ الله قابل یادآوری سران وقتی که گرفت الله متعال میثاق الذین وعده محکم از او کسانی که اوتوا الکتاب برشان کتاب داده شده. چی وعده محکم بود؟ لتبیننه للناس، خامخا شما تمامی مضامین مطالب کتاب برای مردم واضح میسازه. هر چیزی که در اینجا است واضح بسازه. راستی تا نبگه. کدام ملا در سر منبر بالا شد گفت که او مردم صدقه فطر حق مسکین است، از کسی دیگری نیست. نه لیست تجور کرد. لیست یک گپا گفت، یک گپا اگه صدقه فطر نداده روزیتون معلق ده هواست. خدا کی بده؟ ده کی بده را بیان نمیکرد، تا امروز بیان نمیکنه. پست قربانی را براتان نگفت که خودم استفاده میتونه، به غنیم داده میتونه، به فقیرم داده میتونه. این مسئله را براتان نگفته. گاهی نگفت که این اسقاط در دین نیست، بدعت بزرگ است. میگه 1000 روپیه در جیبم میاد، حق پنهان شده. گاهی نگفت که سر امامت اجرت گرفتن چطور است. نه، این گپا را نمیگه. حقیقت پنهان است سر مردم. الله متعال از علمای یهود امی وعده محکمه گرفته که حقیقتی کتابتان به مردم واضح بسازی. ولا تکتمونه، شما به خاطر غرض دنیوی منافع شخصیتان پنهان نکنی امی کتاب الله را، مطالبش. چی کردن این مردم؟ فنبذوه، انداختن کتاب یا امی پیمان الله را وراء ظهورهم، پشت سری خود. پشت سر انداختن یعنی عمل سرش نکردن. تو گویی که یک چیز اعتنا نمیکنی، اهتمامش نمیکنی، اما طرف قلاج میکنی دیگه در قصهش نیستی. چی کردن؟ واشتروا به ثمنا قلیلا، برگزیدن، خریدن، گرفتن، ثمنا قیمت قلیلا، خیلی کم دنیا را، فقط منافع دنیا را در نظر گرفت، حقیقت پنهان کرد. امروز همی گپ نیست. امی عالم ما که در مسجد امامت میکنه قسم برش بده بگو امی مصداقی آیت گشتم میگردی یا نمیگردی؟ الله متعال از تو پیمان نگرفته که حقیقت دین بیان کو؟ پیغمبر کی روان که چی برش گفت؟ و یعلمهم الکتاب، کتاب تعلیم بده، مطالب قرآن به مردم بیان کنه. تو خود وارثی پیغمبر گرفتی، چیخ میزنی، مردم دعوت میدی که دستی مرا بوسه کنه، من علم دارم. به خاطر چی؟ به خاطر که خود وارث پیغمبر بگی پیغمبر خود تعلیم کتاب میداد، تو تعلیم کتاب دادی؟ چرا پنهان میکنی؟ ثمن قلیل اختیار کردن. الله چی میگه؟ فبئس ما یشترون، خیلی بد است آن چیزی که یا خریدن، متاع دنیا را. متاع دنیا چند روز است، برو بخیر میشه. اما اونجا به الله متعال چی جواب میدی؟ چه قسم پیش میشی؟ لا تحسبن الذين، یک تعداد بازی تو رام است. یهود می آمدن نعوذ بالله در جهاد شریک نمی شدن، باز عذرای خدا پیش میکرد به پیغمبر علیه السلام. باز مردم میگفت واقعا مخلص است، راستی که عذر داشت، بسیار خوشوقت می شدن. با او کاری که حقیقت نداشت، عمل کار انجامم نداده بود، سری از او خوشام می شدن. الله متعال میگه که عجیب است، کار انجام نداده ای و مردم مدح به اینطور یک عمل میکنه که عمل تو انجام نداده ای. این بسیار بد گپ است. وجدان تو را ملامت میکنه.
که تو را مردم تهجد خوان بگه لیکن تو تهجد نمیخونی، تو را حق پرست بگه خود تو حق پرست نباشی، تو را بگه که عالم قرآن حدیث هستی اما دزدی قرآن حدیث باشی. خوشم میشی مردم مدح تا بکنه. الله متعال میفرماید لا تحسبن الذين يفرحون، شما گمان نکنی بالای کسانی که یفرحون خوش هستند شادمان هستند بما اتوا با او کردار خویشی که آمدن کردن، کدام کاروایی که کردن، و یحبون دوست داره یحمدو که مدحشان کرده شوه بما با او عملی نیکی که لم یفعلوا در سر نرسانده، عمل در سر نرسانده اما از مردم طلب مدح میکنه. الله اکبر. این بزرگ است، این بزرگی ولیسته. قدم اینقدر نرم پای میمانه که پشت چپن کشال روان است. چی خدمتی دینه کرد؟ نظر نیاز مردم جمع کرد. وقتی که برش میرسیدی میرفتی که آقا صاحب تعویض بده، چی برات میگفت؟ یک دانه خروسی سفید بیار. چی میکنی آقا صاحب؟ تاجش خون میکنم که تعویض سرش نوشته میکنم. خون نجس است، تو آیات قرآن سر نجاست نوشته میکنی. در این وطنی ما همین قسم جهالت ها و تاریکی ها تیر شده. برای شما در این روزا یکی از دوستای خیلی دوستای جوانای ما الحمدلله که سالا تعویض داده حقیقت دین فامید، الحمدلله ترجمه سرش تاثیر کرده و خود آماده بایسته که کلی گپای تعویضگرای غلط افشا بکنه. انشالله در استودیو ایرا پر میکنیم. حالا ما اینقدر پیسه را بده زعفران بیار. زعفران چی میکنی؟ تعویض نوشته میکنم. خب امی اول تو ایرا از کدام دلیل پیغمبر تعویض نوشته کرده؟ صحابی تعویض نوشته کرده؟ با زعفران نوشته کرده؟ ایرا کی کشیده؟ پولی مردم به کدام عنوان میگیره؟ باز چی برات میگه؟ یک چیتاکه زعفران 5000 افغانی است. 5000 افغانی تو را میگیره دوڑای خور. زعفران نه کارت بری چیسته؟ سحر سرت شده خو یک کارت ضرورت است. کدام رقم کارت؟ او کارت بالکل اینمی رقم کارت است که من میشناسم شه. اینطور صفت به کارت بیان میکنه که بازار میگردی و کارت پیدا نمیکنی. پس می که کارت پیدا نشد باز میگه قطمه خو هست ولی بسیار قیمت است، فکرت باشه. خیر است آقا صاحب مریض هستیم دیگه. اما کارت 20 روپیه گیره با 20000 سرش میفروشه. عنوان است. چی طور حیله ها جور کردن؟ چی میگه؟ در زچه خانه نری، در مرده خانه نری، تخمی مرغ نخوری، گوشت گوه نخوری. این چرا این پریزا رو چرا میده؟ وقتی که تعویض داد که کارش نشد پس میگه که آقا صاحب کار خود نشد. تو نه حتما یک کار از پیشت شده. کجا؟ وی در کدام زچه خانه رفته ای؟ ولی زچه خانه چیست؟ حرام است. این مفکوری یهود بود نعوذ بالله. یه مفکوری یهود بود نعوذ بالله که کسی نعوذ بالله در حالت حیض و نفاس زن میشد حتی سخن قطش نمیگفت، نانش از دریچه برش مینداخت. همون مفکوری یهود اینجا امی کسایی که نماینده دین خدا گرفته مردم تباه و برباد کرد. پیرا چرا مخالفی من نشوه؟ ما خو حقیقت بیان میکنم. در بدر کرد مردم از دین رانچه. به کدام عنوانا؟ چی را نشان داد؟ راستی تا نبگه قسم بده به مرید پیر بگو تو را به الله قسم دعای نان خوردن برات پیر یاد داده از حدیث صحیح. تو بیشی حقیقت بیان کن. دین خویاب در بدر کردن. قرآن میگه خوش آمستن که مردم مدحشان میکنه. این بسیار عبادت کننده است. چی رقم عبادت میکنه؟ آقا صاحب می آمد در خانه ما در مسجد در جماعت نمیرفت، از صبح میشش تا شام تعویض نوشته میکرد در شغور در موش در همه گپا. پایچا کشال نماز میخواند. والدی خدا گفتم که چی طور آقاست؟ من کدام کتاب فقه را خوانده بودم پایچه کشالی را میفهمیدم. گفتم پایچش کشال بچه میگه پار نزنی که میفهمم ضرر بر ما میرسه. چی عقیده مزخرف. ما کدام طرف بریم؟ چی را بگوییم؟ قرآن بیان شوه، انقلاب در مردم نبیه، حقیقت دین آشنا نشوه، کتاب الله بیان شوه، ترجمه قرآن زیاد میشه و مردمایی که همیشه چاپلوس است از نظام ها، از حکمت ها، از آقا ها، از پیرا، از ملا ها حقیقتی قرآن بیان نمیکنه که قرآن چی میگه. خوش هستند که مردم مدحشان بکنه. یا خب خاندان است، بسیار خاندانی چقدر تدین داره. دینداریش ده چیست؟ ده خوردن مال مردم، ده بوسه کردن دستایشون، ده سجده کردن در پیش پایایشون. همین دینداریست.
دینداری چی را میگه؟ در سنگر جهاد رفته، مبارزه کرده، دعوت کرده، تدریس داره، تعلیم داره، قرآن ترجمه کرده، حدیث بیان کرده. کدامش؟ دینداری چی را میگیم ما؟ الله متعال میفرماید فلا تحسبنهم بمفازة، شما گمان نکنید سری مردم به خلاصیشان، به نجاتشان، من العذاب، از عذاب. امو یهودی بود که اینمی کارا را مردم مدحشان میکرد، کلان عالم است، خیلی متقی است، اما حقیقت دزد بود، نعوذ بالله. خلاص الله میفرماید که یا از عذاب الله در نجات نیستن، ولهم عذاب علیم، برای از یا عذابی دردناک است. اول خود دنیا الله سرش عذاب میاره، وگرنه در آخرت عذابی دردناک است. معلوم شد که حقیقت پنهان کردن سخت جرم بزرگ است پیش الله متعال. چرا؟ پوشاندن حقیقت سرچشمه تمام جهل و نادانی و بدبختی در جامعه است. امروز که مردم ما در هر کاری غلط مبتلاست، از این خاطر است که معلوماتی کافی نداره از دین خود. روزانه نفر میده و مولوی صاحب والا ما خو 3 طلاق دادیم، ملا صاحبا پیش ما روان میکنه که فتوا را ما بدیم. چرا 3 طلاق دادی؟ اگر تو یک روز در کتاب قرآن بشینی، خدا قرآن برات میگه طلاق مرتانه، را برات نشان بده که طلاق کی واقع میشه و کی واقع کنی. تو یک دفعه بخوان. کل عمری تا در دنیا پرستی، مادیات پرستی تیر کردی. صبح 4 بجه صبح رفتی او 11 بجه شب پس خانیت برگشتی. یک روز در ماه مبارک رمضان برای 3 ساعت که مانع دکانداری و دفترداری و درس و تعلیمی تام نبود، درس قرآن بود، حرکت کردی، رفتی برش نشستی. باز مردم میگه والا خب متدین آدم است، قرآن دوست داره. یا دشمنای قرآن است یا دشمنای دین است، با دین بازیچه گرفته. باز میگه طلاق دادیم. چرا طلاق دادی؟ کی برات گفته بود 3 طلاق در یک مجلس بده؟ پیغمبر برای تو گفته که 3 طلاق در یک مجلس بدی؟ این خو حرام است، این خو نارواست. قرآن برات میگه الطلاق مرتان گفته. قرآن نشنیدن، باز مشکلشان هم پیدا میشه دیگه، جای حلام نمیتونه. همین ملاها چی برشان میگه؟ بری علاله کنی. نعوذ بالله، نعوذ بالله. این حالتی ماست. از کی گیله کنیم؟ دین اسمی صیغه شیعه را حرام میگی، برای از اینکه علنا نکاح میکنه، شاهد میگیره، مدت تعیین میکنه، مهر میپردازه، او را تو حرام زنا میگی. برای یک شبه که تو نکاح میکنی با صیغه شیعه چی فرقی داره؟ بگو برام. و ملا اینا ملا. باز شما میگی موریث متوکل والا ملاها را بد میگه. همین ملاست، همین عالم است که همین طور فتواها را میده. مردم گریان کرده، رشت سفیدا پیشم گریان کرده. بازم میگه که حلاله را من میتونم دیگه کسام نه. نعوذ بالله. ببینه او باز امام است، مردم پشتش اقتدا میکنه. ملای در مسجد است که توی کردن نمیتونه بیچاره. عروسو شاره بسته کرده، هم نکایش خودش بسته میکنه، هم بسته میکنه شه. باز همون خطیبی همین مردم نادان است. همین مردم قابلی چی است؟ باز شما بگوید که خب میشناسن، میفهمن که از دست اینمی بدبخت به اینمی نتیجه رسیدیم. بازم خطیبشان است. این عوام کم ملامت نیست. خدا نگوید که ما نمیفهمیم. در کار دنیای قدر هوشیار هستی، در مقابل دین ملا که همی محض اشاره برش بکنه باز در مسجد چپیت میکنه. در کار بدعت، در کار شرک، اما در کار دین کمرش میده است. خدا نمیفهمانه که دین چیسته. کدام عالم واقعا خیر خواهیم است، کدام عالم دینی مرا برده از بین برده، کدام؟ چرا سنجش نمیکنه؟ میره نمیفهمه. ولله ملک السماوات والارض، خاص در اختیار الله متعال است پادشاهی آسمان ها و الارض، از زمین. کل اختیارات از الله متعال است. هر نوع تصرفی که الله در زمین آسمان میکنه کسی مانع شده نمیتونه. امرای الله کسی شریک نیست، پیغمبر شریک نیست، ملک شریک نیست. قرآن در یک جای نه، امی تو رایتا به صدها جای میگه که ولله در اختیار الله است ملک السماواته. بری از مردم کابل پرسان کنی که کابل در اختیار عاشقان و عارفان میدانه یا در اختیار شاید و شمشیره یا در اختیار الله؟ کدامش میمانه؟ قرآن چی آواز میده؟ مردم چی عقیده داره؟ والله على كل شيء قدیر، الله بالای همه چیز قدرت داره. کسی که نافرمانیش میکنه اگرچه الله متعال زود دور عذاب نمیده،
الله قدرت داره لیکن بنابر حکمت زود عذاب نمیده. اینطوری مردمایی که کتمان حق میکنه الله وره دستیم عذاب داده میتونه اما میگذاره. ان فی خلق السماوات والارض، عایشه رضی الله عنها میفرما یک شب پیغمبر علیه الصلاه و السلام یک چیزی حسی شب خواب کرد، مرا گفت که اجازه میدی من عبادت الله را بکنم. ما گفتم یا رسول الله ما چی؟ گفت خیست. پیغمبر علیه الصلاه و السلام وضو کرد که در جای خود نشست، این آیت خواندی نمی آیت ان فی خلق السماوات والارض، این آخر کرد و بعد از او خیست وضو کرد و پس از او در نماز شروع کرد. در قیام آنقدر گریان کرد که هیچ پرسان نکو. بعد از او در رکوع رفت گریان کرد، بعد از او در سجده رفت گریان کرد. از پیغمبر علیه السلام سوال میکنه مادر مومنه که یا رسول الله تو خو ما تقدم و متأخرید بخشش شده و میگه افلا اکون عبدا شکورا، ما بنده شکرگزار الله نشوم؟ این نعمتهای الله را بنده که تفکر داره تعقل داره در مخلوق الله در کائنات الله فکر میکنه الله اکبر. این آفتاب در اختیار کیست؟ کی را میگه که تو صبح از او طرف طلوع بکن و بسیار به نرمی همه روزه به یک شکل منظم دقیق تغییرات فصلات در بینش بیاید. اگر کل فصلات زمستان می بود چی میکردیم؟ اگر کل فصلات تابستان می بود چی میکردیم؟ اگر همیشه گرمی زیاد می بود چی میکردیم؟ انسان فکر میکنه که پشت سر از یک هستی و قدرتی است که زیر نظام از او، ولی این نظام برای کی روان است؟ امی آفتاب برای خدمت کی روان است؟ چرت میزنی کی برای خدمت ما. استفاده اعظم از این آفتاب ما میکنم، از این زمین ما میکنم، از این باران ما میکنم، از این درخت ما میکنم، از این حیوانات ما میکنم، از این کائنات، از این آب، از این برق، از این موتر، از این طیاره، از همه چیز. فایده را کی بالا میکنه؟ استفاده را کی میکنه؟ در دنیا یک چیز تو ندیدی که مهمل باشه، بدون حکمت بدون مقصد باشه. خیر تو برای چی؟ خدا